در کنار خطوط سیم پیام خارج از ده 2 کاج روییدند. سالیان دراز رهگذران آن دو را چون 2 دوست می‌دیدند. یکی از روزهای سرد پاییزی زیر رگبار و تازیانه باد، یکی از کاج‌ها به خود لرزید، خم شد و روی دیگری افتاد. گفت ای آشنا ببخش مرا، خوب در حال من تأمل کن. ریشه هایم ز خاک بیرون است، چند روزی مرا تحمل کن. کاج همسایه گفت با تندی هر 2 مازار از تو بیزارم، دور شد دست از سرم بردار، من کجا طاقت تو را دارم. بینوا را سپس تکانی داد یار بی رحم و بی محبت او. سیمها پاره گشت و کاج افتاد، بر زمین نقش بست قامت او. مرکز ارتباط دید آن روز انتقال پیام ممکن نیست. گشت عازم گروه پیجویی تا ببیند که عیب کار از چیست. سیمبانان پس از مرمت سیم راه تکرار بر خطر بستند، یعنی آن کاج سنگ دل را نیز با تبر تکه تکه بشکستند.